Siamese triplet. Connected via the gastric system. اگه یه دانشمند خلوچل می‌دزدیدتون و مستقیم وصلتون میکرد به سیستم گوارشی یه نفر دیگه، چیکار میکردید؟ البته به جز گریه. فیلم با یه صحنه خیلی معصومانه شروع میشه. جراح معروف دکتر جوزف هایتر کنار جاده پارک کرده و داره عکس چند تا سگ رو نگاه میکنه. دکتر هایتر که مشکوک ترین آدمیه که تا حالا تو عمرم دیدم، از دور یه راننده کامیون رو میبینه که داره میره تو جنگل دستشویی. بعدش از ماشینش پیاده میشه و میره دنبالش. زیر لباسش هم یه تفنگ که همراهش داره رو قائم میکنه. البته اگه بشه به این گفت قائم کردن. بعدش تصویر سیاه میشه و نمیبینیم که چه بلایی سر اون راننده میاد. دوتا توریست آمریکایی، جنی و لینزی رو میبینیم که اومدن یه جای نامعلومی تو کشور آلمان واسه مسافرت. شبش وقتی دارن میرن به یه کلوپ شبانه، تو راه چرخ ماشینشون پنچر میشه و بدون اینکه صبر کنن یه ماشینی چیزی رد بشه که ازش کمک بگیرن یا حداقل از تو جاده حرکت کنن، میزنن وسط جنگل و گم میشن. بعد اینکه راهشون رو پیدا میکنن، خودشون رو توی حیاط یه خونه دور افتاده میبینن و میرن زنگ خونه رو میزنن تا کمک بگیرن. دکتر هایتر در رو جواب میده و با یه حالتی که ازم مشکوک نیست ازشون میپرسه آیا تنهایید؟ اونا هم بهش میگن آره. دکتر هم دعوتشون میکنه داخل خونش. من نیست اینا فکر میکردن که چه چیز ترسناکی قراره تو جنگل باشه که ازش به این پناه میبرن. دکتر در رو قفل میکنه و دوتا دخترها میرن خیسه خالی میشینن رو کاناپش. بعدش بهشون آب تعارف میکنه. ولی چیزی که نمیدونن اینه که اون چیز خورشون کرده. جنی هم اونجا در جا از حال میره. ولی لینزی بیهوش نمیشه و سعی میکنه فرار کنه و بعد یکم تقلا کردن دکتر میره بالا سرش و مستقیم تو ستون فقراتش یه مایعی رو تزریق میکنه که بیهوشش میکنه. چند ساعت بعد دخترها در حالی که بسته شدن به تختاشون و کنار همون راننده کامیون اول فیلم به هوش میان. هایتر راننده کامیونه رو همونجا جلوشون میکشه و جسدشو میبره تو حیاط خونش دفن میکنه که واسه گیاهاش کود بشه. بعدش میره بیرون و یه مرد بدبخت دیگر رو میدزده میاره که جانشینش کنه. شاید بپرسید اینا رو واسه چه کاری نیاز داره؟ چون بالاخره یه دکتر دیگه، نکنه داره روشون آزمایش میکنه که درمان بیماری لاعلاج رو پیدا کنه. هایتر بهشون میگه اون برجسته ترین جراح دنیا تو عملهای جدا کردن دو قلوهای به هم چسبیده است. ولی یه تفریح جدید پیدا کرده که چسبوندن آدما به همه و میخواد اولین عملش رو روی اونا انجام بده و در واقع میخواد یه 1000 پای انسانی درست کنه. بعدش هم بهشون طریقه عمل رو نشون میده که اینجوریه که قرار ستاییشون رو از مقعد اولی به هم وصل کنه و یه روده هم از داخل همشون میگذره و اینجوری چیزی که اولین نفر میخوره از تو بدن آخری دفع میشه. فکر کنم کارگردان فیلم سوپر باشی کمتر خجالت آور باشه تا اینو ساخته باشی. لینزی که اصلا از این عمل زیبایی که قرار روشون انجام بشه راضی نیست، خودشو به سختی آزاد میکنه و فرار میکنه. هایتر هم دنبالش میکنه که بگیرتش، ولی لینزی که خونه رو نمیشناسه میفته تو استخر و همون موقع برقای خونه هم قطع میشه. واسه همین دکتر گمش میکنه. ولی جای اینکه فرار کنه و بره کمک بیاره، لینزی دوباره برمیگرده تا رفیقش رو نجات بده و انقدرم طولش میده که هایتر بهشون میرسه و دوباره میگیرتشون. بالاخره هایتر جراحیشو انجام میده و از شاهکارش رونمایی میکنه و عجب چیزی هم است. هایتر شروع میکنه به عکس گرفتن و لذت بردن از کار دستیش که یه دفعه صدای زنگ خونه رو میشنوه. دوتا پلیس دم درن که اومدن ازش راجع به اون دختره گم شده سوال کنن. اینجاست که هایتر ایده خوبی به ذهنش میرسه که دوباره اونا رو هم اضافه کنه به ته 1000 پای انسانیش. ولی بازرس والر که اسم این یاروه بهش مشکوک میشه و میگه میرم که با حکم گشتن خونت برگردم. وقتی هایتر برمیگرده بره سراغشون، اعضای تیم 1000 پا با هم همکاری میکنن و موفق میشن هایتر رو بزنن. بعدش سعی میکنن فرار کنن و به زور پله‌ها میرن بالا و تا دم در خونه هم خودشونو میرسونن. ولی موفق نمیشن و دکتر دوباره جلوشونو میگیره. کاتسورو که سر 1000 پاه وقتی میبینه دیگه این قرار سرنوشتش باشه، به دومش خیانت میکنه و همونجا خودشو میکشه. اون دوتا بدبختی که بهش وصلن و بگو. بازرسا این دفعه با حکم بازداشتش برمیگردن. ولی هایتر بازرس والر رو میکشه و کرانز که اون یکی هم با تیر میزنه. ولی بازرس کرانز قبل اینکه از خونریزی از حال بره، موفق میشه هایتر رو هدشات کنه. یه دفعه اینجا خیلی همه چیز سریع پیش رفت. جسدهای بیجون والر و کرانز توی آب استخر شناور میشن و جنی هم که ته 1000 پا وصل بوده به خاطر عفونت میمیره.
و لینزی بدبخت که از سر و ته وصل به 2 جنازه همونجوری با شکنجهش رها میشه و خبری از رهایی نیست. و پایان. خب بچه‌ها، اینم از داستان فیلم The Human Centipede یا خودمونیش 1000 پای انسانی.